5 میلیون صهیونیست با همن 5 میلیارد دارن میچاپن. این 5 میلیارد جستشون اینه که ما تکی هستیم، ما تکی هستیم. مورچه هم تکی کار نمیکنه، تو هم مورچه هم کمتری. به خدا قسم ما الان جامعه ای داریم که تشکیلات نیاز داره. امامو تکی میخوای یاری کنی، من اصلا معناش نمیفهمم. تو این مثل که تو حیات بشر نیستی، تو تخیلات سیر میکنی. تنهایی به چه درد امامت میخوری؟ این شاخ غرور تو بکن بنداز دور. به چه دلیلی مرید امام زمان تو تحویل نمیگیری؟ به چه دلیلی براش فداکاری نمیکنی؟ امام صادق علیه السلام میگه مثل اونا نباشید که توی مراتع با هم میچرن ولی به هم کاری ندارن. حالا بذارید درد دلهای امیرالمومنین علیه السلام رو بخونم براتون. میفرماد اینا به شما غلبه پیدا میکنن. به خاطر چی؟ به خاطر اجتماعشون بر باطل و تفرق شما بر حق. حق با شماست ولی شما تفرقه دارید. اینجا مرکز مقاومت است.